الو جانا، اومده در مغازه ما؟ برای چی؟ گوشی رو روش ببین. الو همین حسین، اول سو رفتی در مغازه من برای چی؟ برای چی تیکی؟ خب به من چه ربطی داره؟ تو به اون آقا پول دادی مگه به من مربوط میشه؟ اونجا داد بیداد نکن، میگم به من چه ربطی داره؟ اصلا چه ربطی داره به تو که من به کی پول میدم کی پول میگیرم؟ تو اشتباه बेशक गुस्सा शैतान की जानिब से एक चिंगारी है जो इंसान के दिल में आग की तरह जलती है। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम। باشه اشکالی نداره، هر چی تو بگی. بیا در مغازه خودم بعد از ظهر که خودم باشم یه چک برات می‌نویسم، برو بگیر. باشه خیالت راحت. باش خیالت راحت.